هموطنان، دوستان عزیز، خواهران و برادران، حلول سال نو و عید نوروز بر همگان خجسته باد. در تیک تاک تحویل سال صدای پای قیام کنندگان در 142 شهر ایران را میشنویم و صدای رژه قیام آفرینان و مجاهدانی که می آیند و سرانجام کار حکومت منحوس آخوندها را یکسره می کنند. بهار امسال از میان خیزش ها گذر کرده است. بله، این بهار قیام است. باشد که در این سفر پیروزمند به بهار آزادی ایران نیز برسد. بسیار خوشوقتیم که حامی روزهای سخت اشرفی ها و دوست دیرین مقاومت ایران آقای رودی جولیانی در مراسم نوروزی مقاومت ایران حضور دارد. از ابتدا با برچسب تروریستی بر مقاومت عادلانه برای آزادی از شر ملایان بنیادگرا، یعنی پدرخواندگان واقعی و حقیقی داعش، مخالف بود. او با انتقال مجاهدین از اشرف به کشتارگاهی به نام لیبرتی، آن هم تحت نام و زرورق کمیساریا و سازمان ملل، مخالف بود و آن را ریاکاری محض می‌دانست. او نماینده وجدان آمریکایی هایی بود که در قیام‌های سال 88 هم در طرف مردم ایران رو در روی سیاست مماشات قرار گرفت و سیاست درست را نشان دادند. بله، خیلی خوش آمدید. همچنین به دوست بسیار بسیار گرامی مجاهدین آقای وزیر پاندلی مایکو از آلبانی صمیمانه خوش آمد می‌گوییم. من فکر می‌کنم که آقای پاندلی مایکو و همسرش این کلیدای عزیز من نامی است که در تاریخچه روابط آلبانی و ایران درخشان و زرین باقی می‌ماند. همچنین به خانم جبریای عزیز با همه تلاش‌هاش خوش آمد میگم. همچنین آقای فاطمه مدیو با همه راهگشایی‌هاش، ایشون هم خوش آمدید.
اگر من قرار باشه که در وصف تک تک این دوستامون صحبت کنم خیلی وقت میخواد، ولی چون شروع ساله لازم دیدم که حتما ارادت و علاقه خودم و همه این مقاومت رو نسبت به دوستان دورانهای سخت اینجا درصدیش رو بیان کنم. بقیهش رو میذاریم که تاریخ در مورد اون زیاد صحبت خواهد کرد. هموطنان، خواهران و برادران عزیزم، در سرتاسر سال 96 جامعه ایران در حال و هوای خیزش و قیام بود. در فصل بهار جنبش دادخواهی قتل عام شدگان سال 67 خامنه‌ای رو در شعبده انتخابات به شکست کشاند. در تابستان مجاهدین خلق ایران مسئول اول خود رو برای دوران جدید برگزیدند و با شتابی مضاعف برای مقاومت و قیام آماده شدند. در فصل پاییز بعد از زلزله در استان کرمانشاه خشم و بیزاری علیه آخوندها همه ایران را فرا گرفت و در زمستان قیام‌ها برای سرنگونی رژیم در سراسر ایران شعله کشید. از آن هنگام امواج سرکش اعتراضها هر روز به دیوار اختناق و سرکوب ضربه می‌زند. بله، سال 96 با فصل قیام به سر رسید و سال 97 را میتوان و باید به سالی سر تا سر قیام تبدیل کرد و این قیام و انقلابی است تا پیروزی. هموطنان عزیز، بهار طبیعت هر سال بر طبق تقویم جایگزین زمستان می شود، اما بهار آزادی نه تقویمی دارد نه خود به خود فرا می رسد. بهار و نوروز آزادی نمی آید مگر با نثار قلب‌ها و جان‌ها و اراده هایمان. عکس های شهدا را نگاه کنید و کهکشانی از 120,000 شهید. نمی آید مگر اینکه سازمان یافته باشیم. نمی آید مگر اینکه حول یک خط و استراتژی متحد و همجهت باشیم. به همین دلیل قیام های دیما در قلب زمستان بهارآفرین بوده و هست. این قیامی است که از زیر سلطه سرکوب سر برآورده است. بهار همین است. این قیامی است که سازمان می‌دهد و متحد می‌کند. بهار همین است. این جوشش هزار اشرف و کانون‌های شورشی است و ارتش بهار با 100,000 برگ گل سرخ کامکار. راستی با وجود یک اختناق وحشی، با وجود این همه فریبکاری و این همه شیطانسازی مبارزه و مقاومت، این بیشمار جوانان قیام آفرین در سراسر ایران از کجا آمدند؟ این نه اگر معجزه است، پاسختان چیست؟ در نفس اژدها چگونه شکفته است این همه یاس سپید و نسترن سرخ؟ بله این معجزه است. معجزه پایداری است. معجزه بهای خونین و سنگین برای برافراشته نگه داشتن پرچم سرنگونی رژیم ولایت فقیه
و حماسه رنجی طولانی است که هر روز بذرهای اعتراض و مقاومت را در جامعه ایران افشانده است. سلام بر شهیدان اشرف و لیبرتی، سلام بر شهیدان محاصره و سلام بر حماسه پایداری پرشکوه 14 ساله شما. مسعود راست می گفت که اشرف اسطوره و تکثیر شد از قلب زندانها تا سراسر ایران زمین. مردم ایران هیچگاه این رژیم را نخواستند. بنابراین خیزش‌ها و قیام‌ها بارها در برابر رژیم سر برداشته است. راستی قیام‌های جاری چه تفاوتی با گذشته دارد؟ فرقش این است که گوهر بهاری قیام این بار پاسخ معادله سرنگونی را یافته است و رژیم راه حلی در برابر آن ندارد. گوهر امیدآفرین این است که 1000 اشرف و کانون‌های شورشی در جنبش اعتراضی نقش آفرین شده‌اند و شعار مرگ بر خامنه‌ای همه‌گیر شده است. گفتم که بهار آزادی تقویمی ندارد. معنایش همچنین این است که این بهاری است که زمستانی در پی ندارد. یعنی دیگر اوضاع به پیش از شروع قیام‌ها باز نمی‌گردد. این را مردم ایران اراده کردند که با یاری رزماوران آزادی رژیم دیکتاتوری مذهبی را سرنگون کنند و روزگار نوی را برای مردم ایران به وجود آورند. این قیام الگویی است از اینکه چگونه بهار آزادی را با دستهای خودمان بسازیم. به همین دلیل سراپا نو، پرتراوت و بهاری است، چون ضد ارتجاع و ضد بنیادگرایی است، چون آینده ایران را تدارک می‌بیند و چون یک آلترناتیو را ارائه می‌کند. بله، این همان واقعیت بزرگی است که خود را به رژیم تحمیل کرده است، به طوری که خامنه‌ای در مثلثی که ساخته بود به ناچار اذعان کرد که نیروی قیام آفرین در خاک ایران زمین سازمان مجاهدین خلق ایران است و از ماه‌ها قبل برای آن آماده شده و فراخوان داده است. اون به نقش نیروی محوری قیام اقرار کرد تا رژیمش را برای مقابله با اون بسیج کند، اما نمی‌داند که زمان حفظ این رژیم پوسیده دیگر به سر آمده است. ارتش بهار در راه است و زمستان ارتجاع باید که برود. وقتی که مردم ایران می توانند حکومتی بر اساس آزادی و دموکراسی و جدایی دین و دولت و جامعه‌ای بر اساس برابری و عدالت
داشته باشند، چرا باید رژیمی ارتجاعی و پوسیده و ضد مردمی را تحمل کنند؟ این رژیمی است که قدرت خود را با تحمیل گرسنگی به کودکان ایران و کشتار کودکان سوری حفظ می کند. این رژیمی است که ناتوانی و ماهیت ضد مردمیش در هر واقعی بیرون میزند. از زلزله استان کرمانشاه تا سقوط هواپیمای تهران یاسوج و انفجار معدن آزادشهر در استان گلستان. این رژیمی است که جناح‌های به اصطلاح معتدل و اصلاح طلبش بر سرکوب اعتراض کنندگان پافشاری می‌کنند و رئیس جمهور اعتدالی آن با بوسیدن دست شبه نظامیان آدمکش افتخار می‌کند. اخیراً وزیر کشور روحانی تمام قد از همه جناح‌ها و رسانه‌های رژیم برای مشارکت تمام عیار اونها در سرکوب قیام دیما تشکر کرد. اونها بارها خاطر نشان کردند که بر یک کشتی نشستند و اگر قیام این کشتی را سوراخ کند همگی غرق خواهند شد. این رژیمی است که نابودی ولی فقیهش امروز شعار قیام‌های مردم ایران شده است، همون که به گفته خودشون عمود خیمه نظام است. آخوندها بعد از غارت ثروت و منابع کشور به افلاس و بیپولی گرفتار شدند. بانک‌ها ورشکسته، صندوق‌های بازنشستگی ورشکسته و یک دولت به تمام معنا فلج و ورشکسته. اونها تاوان دزدی و فساد و بیکفایتی خودشون رو از ملت ما میگیرند و گرفتند. سفره‌های مردم را خالی و اقتصاد کشور را دچار رکود کردند. روستاها را به ویرانی و شهرها را به فلاکت کشاندند. صنایع کشور را تعطیل و کارگران را بیکار و فقیر کردند. کشاورزان را از داشتن آب و زندگی و آزادی محروم کردند. اموال مردم را به یغما بردند و تاراج کردند. میلیون ها دختر بچه و پسر بچه را به جای تحصیل به کارهای سخت گماردند و بخش بزرگی از جمعیت کشور را به گرسنگی یا بیکاری محکوم کردند. قیام و انقلاب برای نجات ایران از همین رنج هاست. نوروزی که ما برای اون تلاش میکنیم، نوروزی که ما برای رسیدنش مقاومت میکنیم، بازگرداندن شادی و امید به همین جامعه فقر زده و تحت سرکوب است. حالا خامنه‌ای به خاطر بی‌عدالتی از مردم ایران معذرت میخواهد. جواب مردم ایران این است که توبه گرگ مرگ است. وانگهی اگر راست میگویی بگو که سلطنت مطلقه فقیه غصب حاکمیت مردم و الفساد است و مانند سلطنت شاه در انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران سرنگون باید گردد. هموطنان، اینکه دولت‌های اروپا بعد از سالها تأخیر بر تهدید جنگ افروزی رژیم در منطقه و برنامه موشکی اون دست گذاشتند، البته که گام مثبتی است، اما گام‌های بلندتر اخراج رژیم آخوندی از منطقه و تعطیلی برنامه موشکی
و همچنین غنیسازی اورانیوم و کوتاه کردن دست آخوندها از سیستم جهانی بانکی است. همه این گام‌ها البته ضروری است، اما مقابله همه جانبه با این رژیم، مقابله قطعی با این رژیم و مقابله آینده‌دار با این رژیم تماماً در این جمله خلاصه می شود: در کنار مردم و مقاومت ایران قرار بگیرید. قیام ایران بهار و تازگی را به ارمغان آورده است. شما نیز سیاست کهنه چند دهه را رها کنید و مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و آلترناتیو دموکراتیک این رژیم را به رسمیت بشناسید. آنچه مردم ایران می‌خواهند این است: عمل بلادرنگ، تغییر بلادرنگ، سرنگونی بلادرنگ، آزادی بلادرنگ، نان و شغل و مسکن و لغو بلادرنگ همه اجبارات حکومتی از جمله لغو حجاب اجباری. دوستان عزیز، هموطنان عزیزم، سال 1397 برای مقاومت ایران و برای همه اعضا و هوادارانش، از کانونهای شورشی در داخل ایران تا یاران مقاومت در سراسر جهان، سال تعهد خلل ناپذیر برای استمرار قیامها و به نتیجه رساندن آنهاست. با چنین عزمی و با چنین تعهدی آغاز سال 1397 را به مردم شهرهای به پا خواسته و به میلیون‌ها ایرانی تبعیدی تهنیت می‌گویم. تبریک به اعضای شورای ملی مقاومت، چه اونها که در اینجا حضور دارند، چه اونها که در سراسر جهان در هر کجا که هستند. تبریک به اشرف نشانها و یاران مقاومت در سراسر جهان و تبریک به مجاهدین خلق ایران و رزمندگان آزادی که به آنها میگویم رویش قیامها و شکفتن گله‌های رنگارنگ کانونهای شورشی در دستان شماست و پرشورترین تهنیت‌ها نثار جوانان قیام آفرین. به آنها میگویم بهار به شما سلام می‌کند. و تبریک به مسعود که خدا تو را می‌دهد شیر همیشه بیدار، خدا تو را می‌دهد شیر همیشه بیدار، خدا تو را می‌دهد شیر همیشه بیدار، خدا تو را می‌دهد شیر همیشه بیدار. و تبریک به مسعود که استراتژی قیام و سرنگونی را با 1000 اشرف پیریزی و نیروی رزمنده آزادی را هدایت کرده است. خلق جهان بداند مسعود رهبر ما، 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 خلق جهان بداند مسعود رهبر ماست. در دقایق شروع سال شهیدان سرفراز قیام را به یاد داریم و آنها را هرگز از یاد نمیبریم.
این شهیدان بی نام و نشان بودند، اما نام و نشان ملت ایران را پرآوازه کردند. به خصوص جوانان مظلومی را به یاد می‌آوریم که در زیر شکنجه جان باختند. جای همه آنها سبز و سرسبز باد. آنها فدیه سرخ ملت ما در آستان بهار آزادی اند. همچنین درود می‌فرستیم به زندانیان مقاوم و به زندانیان قیام و به همه زندانیان سیاسی ایران و به آنها میگوییم بهار ایران از ایستادگی شما خرم و فرخنده شده است. درود بر همه زندانیان. سرانجام میخواهم به هموطنانم در داخل ایران بگویم بهار آزادی در دسترس است، اما آوردن آن فقط با دستها و اراده های خودمان ممکن است. همچنان که مسعود گفت رمز رستگاری ملی مرگ بر اصل ولایت فقیه و زنده باد ارتش آزادی است. فرزندان قیام آفرینتان و به کانونهای شورشی یاری برسانید و با گسترش مقاومت و اعتراض در برابر استبداد مذهبی به پیشواز نوروز بزرگ ملت ایران برخیزید. برای اطمینان خاطر آخوندها میگویم که این انقلاب و قیامی است تا پیروزی، تا هر زمان که طول بکشد. آغاز سال 1397 خجسته و مبارک باد. و حالا سخنانم را خطاب به شما خواهران و برادرانم که در اینجا هستید به پایان میبرم. 1000 تبریک به همه شما به خاطر سال نو و هزاران تبریک به خاطر عزم‌های بهاری و نوروزی شما. ما از آغاز مقاومتمون مراسم سنتی نوروز رو با آزادی آمیخته‌ایم. یعنی با امید سرشار و رزمنده به آمدن آزادی و نبرد بی‌وقفه برای اون و فدا کردن و از خود گذشتن برای چنین عیدی. یاد شهیدان دهه 60 و یاران قتل عام شده تا جاودان فروغ‌ها به خیر. یاد شهیدان اشرف و لیبرتی به خیر. یاد تمام شهیدان آزادی به خیر. و حالا ما در نوروز قیام‌ها، نوروز مجاهدین و مبارزین و نوروز کانون‌های شورشی هستیم. استراتژی شما صحت و اصالت خودش را نشان داده است. رنج و پایداری شما گل داده است. بله، خندید باغبان که سرانجام شد بهار، دیگر شکوفه کرده درختی که کاشتم. درست به همین دلیل این نوروز عید تعهدها و مسئولیت‌ها هم هست و شما نقش تعیین کننده‌ای دارید. سازمان شما نقش تعیین کننده‌ای دارد و در سال تعیین کننده‌ای هستیم. امسال زمان تعهدهای بزرگ است. زمان تازه کردن، زمان بهاری کردن
و زمان دگرگون کردن همه عزم‌ها، اراده‌ها، کارها و نگاه‌ها. بله، نوروز امید و باور و یقین. و امیدوارم و یقین دارم که در این سال با مسئولیت پذیری صدچندان رسالت و تعهدی را که تاریخ بر دوش تک تک شما و جمع شما گذاشته بتوانید با سرعتی چشمگیر به پیش ببرید. با این تجدید عهد بار دیگر سال 1397 بر تک تک شما مبارک و خجسته باد. عید شما مبارک.